سلام. فکر میکنید هر کدوم از آدم‌ها، یا بهتر بگم هر کدام از حیوانات، پرندگان، اشیاء و هر چیزی که مشاهده میکنیم به چه میزان میتونن در جهانی که زندگی میکنیم تأثیرگذار باشن؟ به نظرتون اگه میتونستیم زندگی رو از ابتدا آغاز کنیم، آیا دقیقاً مثل همین الان میشد؟ آیا ممکنه که تمامی رویدادها و اتفاقات جهان با همدیگه در ارتباط باشن؟ مثلا اگر صدای موزیکمون رو زیاد کنیم، در اون طرف دنیا حوادث و اتفاقاتی رخ بده؟ اگه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید به پاسخ این سوالات میرسید. لاپلاس ریاضیدان فرانسوی معتقد بود که فیزیک کلاسیک یا نیوتنی به نوعی بیان کننده جبر و اجبار در جهانه، به این معنی که اگر ما تمام اطلاعات از وضعیت کامل هر ذره در جهان رو در یک لحظه مشخص داشته باشیم، میتونیم آینده جهان رو با موفقیت پیش بینی کنیم. یعنی اگه اطلاعات ما دقیق و کامل باشه، تصادفی اتفاقی رخ نمیده و برای همین میتونیم پیش بینی کنیم. اما داستان‌ها از این آغاز شروع میشه. ادوارد لارنس، کاشف رسمی نظریه یا تئوری آشوب، یک تئوری پیچیده ریاضی که توضیح میده عوامل بظاهر ناچیز میتونه تأثیرهای بسیار زیادی در نتایج نهایی داشته باشه و به نوعی اتفاقات رو غیر قابل پیش بینی میکنه. آقای لورنس که یک استاد هواشناسی بود و تمام دوران علمی خودش رو در دانشگاه ماساچوست گذروند، در اوایل دهه 1960 آزمایشی رو انجام داد که واقعا جالبه. اون برای پیش بینی آب و هوا از معادلات ریاضی استفاده میکرد و برای حلشون از روش‌های عددی به کمک کامپیوتر بهره می‌گرفت. برای اینکه روزهای متوالی این کار رو انجام بده، نتایج آخرین خروجی یک روز رو به عنوان ورودی روز بعد در نظر می‌گرفت. یعنی داده‌ها رو عیناً تکرار می‌کرد. بعد از انجام محاسبات متوجه شد که نتایج این شبیه سازی و تکرارها کاملاً با پیش‌بینی وضعیت متفاوته. پس از بررسی می‌فهمه که به خاطر صرفه‌جویی در مصرف کاغذ، خروجی‌ها رو تا 3 رقم اعشار گرد می‌کرده، در حالی که محاسبات در کامپیوتر تا 6 رقم اعشار بود. یعنی در الگوی اولیه عدد به دست آمده 0.50627 بود، ولی اون واسه روز بعد فقط عدد 0.506 رو وارد کرده بود. باور نکردنی بود که فقط 3 رقم اعشار باعث این چنین تأثیری در نتایج کلی شده بود. در واقع این 3 رقم اعشار به قدری ناچیز به نظر می رسیدن که میتونیم اونا رو به اثر بال زدن یک پروانه روی وضعیت آب و هوا تشبیه کنیم. این آزمایش نشون میداد که غیر ممکنه در دراز مدت بتونیم وضعیت هوا رو پیش بینی کنیم. در حقیقت با اینکه بعضی از سامانه ها و سیستم ها قطعی به نظر می رسن، یعنی خروجی تصادفی و شانسی به ما نمیدن، اما به شدت نسبت به شرایط اولیه خودشون حساسن. اونقدر حساس که با کوچکترین تغییر در شرایط اولیه عملاً پیش بینی رفتارهای آینده اونا غیر ممکن میشه و دیدیم که صرفاً به خاطر گرد کردن 3 رقم اعشار پیش بینی ها به کلی عوض شد. به قول لارنس، آشوب هنگامی هست که حال آینده رو تعیین میکنه، اما حال تقریبی نتونه آینده رو حتی حدودی تعیین کنه. روی این جمله که گفتم بیشتر فکر کنید. با این توضیحات متوجه شدید که اثر پروانه‌ای یا باترفلای افکت در واقع زیر مجموعه و یک استعاره از اصل نظریه آشوب هست. اولین بار هم لورنس در مقاله این سوال را مطرح کرد که آیا بال زدن پروانه‌ای در برزیل باعث ایجاد گردبادی در تگزاس میشه؟ به بیانی دیگه، نظریه آشوب به بررسی غیر قابل پیش بینی بودن رویدادهای موجود در طبیعت میپردازه و عبارت عامیانه اثر پروانه‌ای در زبان تئوری آشوب وابستگی بسیار زیاد یک سیستم به شرایط اولیه رو نشون میده. در رابطه با عبارت اثر پروانه‌ای، برخلاف باور عموم باید بگیم که این تعریف در واقع نادرسته. هر ذره از بال پروانه به مولکول‌های هوای اطراف فشار وارد میکنه تا حشره به سمت بالا حرکت کنه. درسته که تغییر بسیار کوچکی در فشار هوای اطراف ایجاد میشه، ولی در مقایسه با فشار کل هوا که حدوداً 100,000 برابر بیشتره واقعاً ناچیزه. تغییر فشار هوا یکی از عوامل کلیدی در تغییر آب و هواست. اما در مورد پروانه، مولکول‌های هوا به راحتی ضربه بال رو جذب میکنه و فقط در فاصله چند اینچ از پروانه تلاطمی ایجاد میکنه. به دلیل وجود عوامل و فاکتورهای بسیار زیاد مثل جریان همرفت، فشار هوا، گرم شدن و بالا آمدن هوا و غیره، هنوز هم با همه پیشرفت‌های علمی نمیتونیم بیشتر از 2 یا 3 هفته بعد آب و هوا رو پیش بینی کنیم. مثلا شاید یک ابر کومولوس یا یک هواپیما در پیش بینی ما تأثیر بسیار زیادی ایجاد کنه، اما بال زدن یک پروانه خیلی بعید به نظر میرسه که بتونه نقشی رو ایفا کنه. شاید اگر بتونیم تمام عوامل و اثرات ریز و درشت رو محاسبه کنیم،
فقط بتونیم چند ساعت بعد از 1 ماه رو دقیق پیش بینی کنیم. البته پالمر فیزیکدان اتمسفر میگه پاسخ اینه که فقط چند ثانیه بعد رو میتونیم پیش بینی کنیم. به گفته اون ما نمیتونیم فراتر از یک افق زمانی محدود رو پیش بینی کنیم و اهمیتی هم نداره که عوامل و شرایط اولیه رو چقدر دقیق در نظر گرفته باشیم. مثلا اگر ما 2 سیاره با آب و هوای یکسان داشته باشیم و فقط یک ابر کوچک رو در یکی از اونها قرار بدیم، بعد از چند هفته آب و هوا در این 2 سیاره کاملا متفاوت خواهد بود. سیستم‌های قطعی دیگه‌ای مثل الگوهای آب و هوا وجود دارند که رفتاری آشوبگونه دارند، مثل منظومه شمسی، صفحات زمینشناسی، رشد جمعیت و امثالهم. کاربرد نظریه آشوب در زیست شناسی، شیمی، فیزیک، اقتصاد و ریاضیات گسترده هست و به ما خیلی کمک میکنه. اینو هم بدونید که در دنیای فیزیک کوانتوم که در رابطه با اون هم حتما ویدیو میسازیم، تصادفی بودن بدیهیه، اما عجیبتر اینه که در فیزیک نیوتنی و ابعاد بزرگ هم گاهی نمیشه چیزهای بظاهر ساده رو پیش بینی کرد. حالا دوباره به سوالاتی که در ابتدای ویدیو مطرح شد فکر کنید. ممنون که همراه بودین. اگر سوال و یا نظری داشتین حتما کامنت بذارید. تمام کامنت ها رو حتما میخونیم و سعی میکنیم پاسخ بدیم. در ضمن یک فیلم هم به نام اثر پروانه‌ای در سال 2004 تولید شده که دیدنش خالی از لطف نیست.